بازنشسته های تاجیکستان که روز گذشته پیام سالانه پرزیدنت کشور را از طریق شبکه های تلویزیونی تماشا کردند، امیدوارند که بالاخره امسال این وعده امام علی رحمان اجرا می شود و زیانی که از افزایش نرخ ها و بی قرب شوی پول ملی تاجیکستان برداشتند تا حد جبران می یابد. همین اگر کمتر زیاد می شد، بو بیدی ما با نقصر می شد. با یگان پیاز، یگان کارتوشکا، یگان گوشت، یگان برای نویرا، یگان چند تا نویره و ابیره داریم. همون پیسه بیسته هم نقد ماده شد. چند هفتم رقم 50 60 چی میشه؟ برد میشه 200. بر پایه قانون بازنشستگی در تاجیکستان فعلا نفقه پایین‌ترین 130 سومانی است و اگر وعده پرزیدنت اجرا شود تابستان سال روان نفقه تا 20% بالا می رود. یک سال پیش 130 سومانی تخمینا به 27 دلار آمریکا برابر بود، ولی در دوام سال گذشته پول ملی تاجیکستان در مقابل دلار نزدیک به 30% قربش را از دست داد و بالوروی کنونی فقط قسمی از خسارات مالی نفقه گیران را به اصطلاح ایندکساسیون می‌کند. در پیام سالانه که روز چهارشنبه 21 ژانویه صدا داد، پرزیدنت تاجیکستان اعتراف کرد که وضع نامناسب اقتصاد جهانی و تأثیر آن به تاجیکستان اجرای یک سلسله برنامه‌های اجتماعی را به تأخیر گذاشت. با سبب کاهش یافتن صادرات و واردات و اجرا نشدن بعضی نشاندهنده‌های بودجه دولتی، زیاد نمودن مزد مهنت و نفقه و استیپندیه عملی نگردید. ولی این اقدام در سرخط تدبیرهای اولی درجه حکومت مملکت در سال 2016 باقی میماند. اقتصادشناس تاجیک غفور رسولوف میگوید با تأخیر ماندن بالا بردن نفقه پیش از همه به کاهش ورود سرمایه ربط دارد. به قول نام برده در سال 2014 مهاجران کاری تاجیکستان تنها از روسیه نزدیک به 4 میلیارد و 200 میلیون دلار ارسال نمودند. سال 2015 هم باشد این رقم به حساب میانه 32% کاهش یافت. بر علاوه نرخ مالی صادراتی تاجیکستان نیز پایین شد. وقتی که پخته نرخش ارزان شد، وقتی که آلومینی ارزان شد، وقتی سبزیجات ارزان شد، در این حالت به جمهوری تاجیکستان مبلغ‌های ضروری وارد نشد و بنابر همین در نزد حکومت جمهوری تاجیکستان وظیفه گذاشته است که بیشتر از عامل‌های داخلی استفاده برد. به قول این اقتصاددان بودجه امساله تاجیکستان به 18 میلیارد و 300 میلیون سومانی برابر خواهد بود که در مقایسه با سال پیش تخمینا 3 میلیارد سومانی بیشتر است. این سوال هم وجود دارد که در حال عمیق رفت بحران اقتصادی در روسیه، پایین روی رشد اقتصاد چین که کارشریکان اساسی تاجیکستان می باشند و همزمان کاهش نرخ مالهای اساسی صادرات تاجیکستان، این مبلغ از کجا به دست می آید؟ اقتصاددان تاجیک شمس‌الدین جلالوف بر این نظر است که تاجیکستان باید در نوبت اول به سرچشمه‌های داخلی توجه کند. پیش از همه از بودجه دولت 1 میلیارد 323 میلیون توصیه شد، لیکن درآمد این مبلغ اگر ما با بودجه نظر کنیم پیش از همه از 3 منبع سرمایه‌گذاری اندازها است، اندازهای ایداوگی و جلب سرمایه هست. واقعاً پیشبینی‌های سازمان‌های مالی جهان درباره وضع اقتصاد منطقه و روسیه که میزبانی اساسی مهاجران کاری تاجیک و به اصطلاح سرمایه‌گذاران خارجی تاجیکستان میباشند زیاد مثبت نیستند و برای رشد اقتصاد، اجرای برنامه‌های اجتماعی و تشکیل جایهای کاری تاجیکستان باید با استفاده بهتری امکانات داخلی، تشکیل مؤسسه‌های نو، پیدا نمودن کارشریکان و سرمایه‌گذاران نو و شاید گرفتن قرض‌های امتیازناک برای موازنه بودجه توجه کند.